سلام علیک. امروز در دره هرون با یک برادرمون جیمی نام داره، جیمیش میگیم، جمشید نام داره، برادری خورشیدی وقتی هستن. هم صحبت شدیم، یک چند سخن میکنه درباره چشمه صدلو که گفته بودیم و تاریخش نمیدونستیم. همون جیمی یک دو سخن میکنه. سلام بچه‌ها. میخوام که درباره همین چشمه صدلو خیلی امو و با ویدیو چیزی که در تاریخ گفتگیم ما امورا خیلی اشنویدگیمون میگیم. خب چشمه صدلو از دوره گویا که یادداری ما بگیم ده این دریا بود. همه قد دریای نومد که این همه چی داشت؟ نواردون. این محله خمیشون نگه قریب 7 خوجگی همین چشمه آب میخورد. در همین بگیم این 90 سالی عمر خوردن 70 سالی و 80 سالی یگان چیش ندیدیم بگیم. این خیلی بگیم شفا بخشی خوب دارده. وقتی که ما بچه ها یاشت بود چی که برومدیم همین را کندیم که و شلنگ بریم باید چی مونه باید در خونه مونه همه چشمه قاق شید دیگه یک سال دیگه ناومد. بعد شلنگ کندیم گرفتیم با خودش استه پیدا شد اومدن گرفت. بعد از تاریخ همه را گویا که اینجا یک خرم بی کلام دست در همه جا گویا که مردم اومد میشتن اینا ما دیرک ار شوندیم که با هم طریق کشوره چی شود. پای کلام مردم کرپشکر داشتن، سیل داشتن میوردن در روی همون سنگ گویا که یک جای میخوردن. یک سبب شد که گویا که همین تاریخ گویا که ما رو همیتا چی کرده گفت همین خوزی هست. بعد مرگنا بودن گویا که همه جا با بیامو در خیلی سوک گویا یک چی را زدن حقوبا رفتیان قریب 1 کیلومتر گنده و کمونی با بگی این در تاریخ هست. امی قصالی او چیوش داریم او سوتوی همو کلمرغ میگفتن از سوتی همو گویا که نایت کرده سن سوز کردن هست حیاتالی او در نو چیه بسیار آوازی خوشی رو دارم من آواز در میگی برادرها خیلی چیزی که میدونستیم درباره همه تاریخ گرد زدم. خیلی نباشه شما ده برای کار 5 ساعت باز مرحمت بیاید این گویا که کشینه نجوه با تاریخ نقل کنید. او هم بخیره با خوبتر است.